Söyle biraz sonra. Jeszcze bak. غذای درست کسی بسیار bir sıcaktır. Sıcakta koyuyor. بچه ها شو بهتر نشد آبین دوباره داره استفراغ میکنه اما داروش هم بهش دادیم ولی ضعیفتر میشه امروز هم یه پرستار رو تماس گرفتیم باش اومد اینجا ولی 2 تا هم بچه داشت اومد اینجا و 2 ساعتی هم موند من خوشم از طرز کار کردنش نیومد حالا بهش گفتم برو من خودم اگه نیاز بود با تماس میگیرم هم بچه هاش فضول بودن و بچه ها رو اذیت میکردن هم یه ذره خودش بیخیال بود گفتم نمیدونم ها چی دارم من سيرو
بودم توی پا بگیری یا نه؟ سیامر Kogoś już to mógł tym kamerą. Wiem, سرماش خانم ترس داشت. Już wrysać. Zaferim. Burası boştu. Ne oldu? Burası da. Kamera? سلام خوبی؟ Ne? Bazı. حسنا باش Karşıda çizeyim. کاشی نداریم؟ زنجش زدم و گفت تموم کرده یه کاری کنید پیدا کنید یه هندار بیشتر نداره. میتونید از آشپزخونه کار کنید. آشپزخونه ها که تموم بشه این دو تا سرویس این چیز اتاق اینوری هست اتاق خواب اینوری. آره. اینا رو میتونید کار کنید تا از کف بدنه به دست رو برس. فیترین کار کنید که آن های باجه اینا Böyle. Lebe şişki. Olur. Ölçüdür. Aynen. Burada bir سنگار واسط می‌نویسم. بگیر تا اینا بخواد آماده شه فکر کنم یه روز دو روز
وایسم زمان واسه برش اینا زمان میبره. نه اندازه‌اشو میزنم فرصت میرسم بری دست در نکنه. اینجا حساب میشه دیگه. تصویره. وقت میگم واسه حفاظ دورشون نه نرده کن. نرده باید بشه؟ آره. حالا اینا تا موقعی که پله زده شه تموم میشه بعد از اینکه پله رو نصب کردیم بعد از اتمام این کاره. اینا ببین من اینجا نوشتم 3 عدد. درسته. تا اینجا میشه زیر کار، یعنی سنگای زیرش و اینکه مساوی میزنن این رو کاره دیگه. میزنن 35 یعنی 35 در 145 درست. میزنن 35 در 145 خودی اندازه رو کاره. این رو کار میشه. خب این سه تا این سه تا میبره. خب اینا 110 میشه 7 یا 8 8 تا احتمالا 8 تا میشه 8 زیر کاره 11 در 145 در روشن 35 وقت یه لحظه بسا این اندازه چقدر؟ اندازه اولین پله اندازه اولین پلت 19 و نیم در میاد. خیلی نیست. دیگه این شناج رو نمیشه کارش کرد. میشه مثلا رفت یکم از این در رو گرفت تنترشون کرد ولی خب زشته. یا خب نمیشه اینجا رو حالا مثلا اینجا رو یه دونه مثلا اینجا این هم بشه مثلا ایستگاه خب این با این جدا بشه یه در اندازه میگیره. نمیگیره از در من از اینجا حساب میکنم. من از اینجا حساب کردم. از اینجا آره. چون یکم پلتون این شناجان میتونه اینجوری شیبش از 45 درجه بیشتره درست واسه همین در نمیاد. مجبورین عوضیش رو زیاد. عوضیش فقط 19 و نیمه بقیهش دیگه دور 15 و 14 و اینا میشه. اینا خیلی نرم میشن این خیلی زیاد میشه. راهی نداره دیگه 4 تاش نمیشه 4 تاش کرد باید 3 تاش 4 تاش میخوام کنیم فقط رو پشتون میخوام بگی برام باشه که دیگه اندازه جایی خب اینا 8 تا متر اینا مثل اون میشه 3 تا میشه اینجا رو گرفتم اون گوشه 3 تا هم قبل داری؟ گرفتم آره از قبل گرفتم یعنی واسه هم واسه این گرفتم بله هم واسه این خب ولی 3 تا گرفتم کف ایستگارم کف پاگردا با این کف سسراتو هم دیگه با سنگ بگیری یه دستشون آره اینم 25 متر اضافه میکنیم بهش از قبل مترش کرده بودم 25 متر 25 متر مربع حالا یا 30 در 40 یا 40 در 40 هر کدومشو داشت 30 درصد یا 40 درصد نگاه کن کدوم یکیش خوشگل در میاد 40 سنگ کدام خوشگله یا 30 در 40 بیشتر 40 در 40 دارن چون زاویه‌تون این میخوای آجوری باشه با 30 در 40 باشه مربعی باشه باید اینا رو من تا بخوام بدم و آماده کنی یه درون میتونی که تا بخوام ابزارشون هم میخوای بزنی بیان اونجا این لباشون رو آره لباش مثلا ابزار اینجوری یه لحظه میشه یه لحظه میشه
ما اینجوری آره دیگه این لباش اگه خودتون آره باید لباشون یه ذره چیز داشته باشه که اینو خیلی لذت واسه حالا بعضیاش اصلا نیمگرد کاملا دیگه این تیزی رو نداره که پا گیر کنه بهش در بگم آره نیمگردش مثل این میشه این یکی بهتره 3 تا چیز نیمگرد میشه نمیگرده نمیخواد نه زیاد شلو باشه اون نیمگردش باشه اشکال نداره خب دست داره خدا دست شما در نکنه ببخشید باشه من الان میرم و فاطمه چی شد؟ من باید برم این اندازه پله ها رو با کف باقی ببینم واسه سنجی ایناشو بدم سفارش بدم چون یه 2 روزی هم میگه طول میکشه تا بخواد آماده بشه چه هم کیلو باز پله ها رو باید همین موقع درست کنن اول راه رو تمام میکنن بعد میرن اون ور که بخوان مساله چیزی ببرن رو اون سرامیچا نیان خط و خش بیفته روشون شما مواظب بچه ها باشو غذاشون آماده کن بهشون بده تا من کلاسش این درم قفل این درم قفل من لا یه وقت نهار چیزشون رو فرستاد میگم ببره بالا براش دیده کنم سلام علیکم من اینا مثل سنگ پله زیرشون الان 1.15 آره 11 زیرشه زیر پله بعد یه روش هم میبرده رشته یه مثلا یه کارش میشه 30 11 تا خیلی نه این تعداد شو چند تا یه ستا یه هشتا یه ستا یه هفتا یه ستا یه 25 مربع هم 40 در 40 یا 30 در 40 سی تفریز تفریز هست 30 در 40 هست 40 در 40 هست مثل چه سنگ انتخاب کن تا اونا دارید اونش رو اون هیستوری جریانش همه سایزی که هست تا یه اصلا؟ 40 تا یه 50 یه 20 یه 10 چند بود چه چند خورده اینا وقت دونه یه چجوریه متر مربعی متر مربع یعنی الان چقدر درات
تقریبا یه 50 سانتی داره. 50 نه 35 در یک و نیم که حساب کنید تقریبا یه نیم متر. یعنی یه چیزی قلیه بیه. یه متر چقدر دارم؟ متر یک و دویست. متر یک و دویست. 200. بر توصیل کنم یک و دویست تایی رو کمتره. 900 بغلش 900 اینا اندازه هاشون هست کامل؟ هست همشه هر سایزی که بخوای هست. این پرتا حسین پلیمیسیه گرانی هست. یه سنج بردار که همرنگ همون سرامیچا و کاشیا باشه بله. سفره. تقریبی بخوایم حساب کنیم همین میشه. همین پرتاوسی من یک پرتاوسی بله. پرتاوسی هم کمگلش هست مثل یو هم پرگل. هر سایز بخوایم دیونشو خودتون باید انتخاب کنیم که نه چیزش مشکل ناری. نه با ایشون دارم صحبت. این باید انتخاب درست کنیم. مشکل نیست انتخاب کنید مداخل. وقت اینا را با تکه چند وقته میتونید با همون اضافه نقل اون چند چه که قبل از عید قبول کنید. 3 ماده خیلی تا عید. 12 الان یکی 10 11 12 الان چه درست کنیم. این تفیزگاه همین هست. این رنگ هست. او رنگ تقریبا کالواسی هم هست. این هم متر مربعش داره 750. با چه خوش نهاره ست نهاره مثلا با خودت تا مثلا پرتاوسی یکی بود تقریبا خوبش خاله. تقریبی نه یکی نیست. اگر خیلی بود آباده. ما اینون داریم که پلش هم بهش میخوره. اینو کف ایستگاهه پلش هم داریم. پلش هم طرف سوزو برو. اون شاد سایز یک ها. قیمتشو چنده؟ اینو هم 750 هن. عرض کنم با حضور خود پلش هم 950. ولی همون آباده هم اینو کاری سی تفیزگاه رانه؟ بذار بقیه رو ببینیم. یکی بهتر نیست؟ همین خیلی خوشگله.
دیگه تو همین 3-4 روز آماده میکنم، اگه خواستی بیا ببین و دلت بود بارگیری کن بره. قیمتش چجوری بود؟ حالا بعد راجع به قیمتش صحبت. اینجا چون خودشون چیز دارن، سنبوری دارن، قیمت ها خیلی پایینه. یعنی مثل این نیست که تو چیز باید تو شهر بخوای خرید کنی، بالاخره یه درصدی واسه کرایه و واسه اجاره اون جایی که مثلا چیز کردن خیلی جلو دارن، ولی اونجا خیلی ارزونه. سلام بابا. بابا. دادا. سلام. بابا. چهارتا تیده راحتم چه کجا کجا؟ اما بمیردم بعد خوشان نشون داده کی؟ ساعت بیا بابا. غذا خوردی؟ بخور آرمین بخور. آبیم بیادم صرفه داخل کارم یا؟ بده؟ نه؟ نری؟ نری؟ شکوه اون رو سیدید تا واسطه یار بیا. بابا. از خودت سش به همین سنگبری میدی یا خودم چش بیارم؟ چک حالا من یه دونه دارم، طور نیستم میخوام خودم بشه دارم. فکر کنم یه دونه دیگه من داشته باشم. نه. بیایید خمر بپیم بابا غذا خوش بشه راست چیزشو. نه آبی از خیلی آبی نه یه دونه تخمه داخل دارم چی دارم. یا بیا باش جمع بود بابا نه. بابا ای بیا مکو کاشی کار رفت؟
کاشی کار به خاطر اینکه مسئله یه چیز دور نبود یه رفت تا ببینیم واسه فردا میتونیم مسئله رو دور کنیم. پایین تر ببند چه دور چونش آزاد باشه. حالا شما میتونی بری پایین یا من برم پایین؟ نه خودم چون میرم. خیلی واسه چف فردا میخوام این اتاقا رو چفشون رو کار کنم. واسه چف باید خیلی شن بدیم بالا. خواهند آشپزخونه کار کنن یا اتاقا رو؟ نه دو تا اتاق کار میکنن بعدش میان سراغ آشپزخونه و حالوی. باش. حالا شما میتونی برو پایین یه چند تا سری شن بدیم بالا. تقریبا 30 تا فرقون شن زیادم بریزیم واسه سقف و پایین هم جست فردا صبح هم اگه خواست نهایتش یه کارگری میاریم همونجا رو قرار ایزولام کنیم هم یه مقدار مساله میدیم بالا و کمک من هم با این یه ذره کار دارم کارش هم باش.